بسم الله الرحمن الرحیم. امشب باز چهارم اجتماعی عروسی از طرف سید الشهدا ارگنایزیشن است و بسیار کلو مهمانم کوی کده. ما از طرف خود خو امی کاری سید الشهدا ارگنایزیشن را تشویق کنم و خدا اینا توفیق بده که توسط هر کس که می کار رمونه اینا همیشه می کار خورا ادامه بده. البته درباره اجتماعی شهیدی عروسی یک غلط فهمی است نه. مردم خیال منه که اینجا مو کسا که پیسه نداره خالی منا ما اجتماعی شادی منه اجتماعی عروسی منه ای بری زونیه، بلکه ای گست یک فکر ده بین مردم مندازه که شما در عروسی کلو خرج نکن، شما در عروسی کم خرج کن، آینده زندگی خور فکر کن و رواج را خراب نکن، کم خرج کده. تمام مردم را تشویق کن که مردم در عروسی های خود کم خرج کنه. شهدا ارگنایزیشن اگر یادتون باشه 3 سال پیش وقتی که سیل مهاجرین از افغانستان آمد، در مختلف منبع‌ها مهاجرین از ما آمد، اینا بسیار زیاد همکاری کردن مردم را، حتی وجاغ گیسی وجاغ گاز که مو چولا مگی کاسا پیلا چنچا جول جخل هر چیز مردم را داد، مواد خوراکه دیگه. خصوصا وقتی که بعضی کلانا نجوانی کردن اینا رو گفتن منبع‌ها ری، لیکن امی مهاجرا را اینا قد از ما همکاری کردن. ما د کومک سید الشهدا ارگنایزیشن برای امزی مهاجرا اولی کرایه کدم 3 ماه 4 ماه کرایه اولیار دادم، راشن دادم هر کدام از اینا را و اینا د کرونا بسیار زیاد خدمت کردن و آلی هم کسته اینی چهارمنا عروسی که 15 نفر بود یا شندوم 16 نفر شده. هدف ازیر باز ما دوباره شمار میگم، هدف ازی اینی کس از اجتماعی عروسی باید شرم نخره که ما در اجتماعی عروسی هم دوم عروسی مونم ای بریزی نیه که هر کس پیسه ندارمو باید چیگه هر کس که از واسه شینیه وم باید، لیکن اصل هدف ازی چیه که خرج در عروسی کم کن. در عروسی خرج کمرشکن رواج شده، سیالداری بسیار بدرقم رواج شده. حالی هم دبرو ما بسیار شرم مخروم همی قبره مگم دبرو مردما بدون کارد خاص طور پر خاتونو بغیر کارد همدن امو یک ملا رگا نقل کدم ملا یو گفت دا عرسی یا دا نان کی بغیر کوی مورین بقد دوز وری مورین نان خورده بقد ڈاکو وری برمشین مهربانی کن نه دوز جورشین نه ڈاکو جورشین دیگه. علمی کارای سید الشهدا ارگنایزیشن را تشویق کن و خودون شما تشویق یه رقم مشه شما در عرسی کم خرج کن. سلامت باشین تمام شم دیگه. مهمانا درو مایا مازی خاطر کا ویدیو رو جور کردم که پاس بز رش میشه بس وقتی ویدیو ملاو نمیشه. خدا شمارم توفیق بده که خد شهدا ارگنایزیشن کار کن همکاری کن و خدا سید الشهدا ارگنایزیشن رم توفیق بده که امی کارا ازنا خدمت مردم ادامه داشته باشه. سلامت باشین.